که ایران چو باغیست خرم بهار، شکفته همیشه گل کامکار. اگر بفکنی خیر دیوار باغ، چه باغ و چه دشت و چه دریا و راغ. نگر تا تو دیوار او نفکنی، دل و پشت ایرانیان نشکنی. 15706 روز از روز 12 فروردین سال 1358 گذشته. 12 فروردینی که چه به لحاظ تعداد شرکت کنندگان و واجدین شرایط در یک همه پرسی در دنیا بی نظیر بوده و هم به لحاظ آمارها و ارقامی که یک ملت به یک همه پرسی آری گفتن. به جشن ملی پرچم ما خیلی خیلی خوش آمدید. ای توفان سرشت تو، شادم با بهشت تو، چون با سرنوشت تو میماند تبار من. در دلها جوانه ای، در لبها ترانه ای، شوری عاشقانه ای، نقشی جاودانه ای. ای دریای بیکران در جانم فرو بریز، از مستی پیانه ای، از هستی نشانه ای. من مادر شهید مجید مسکر تهرانی هستم که مجید مدت 34 سال مفقود بودم و الان بعد از تقریبا یک ماهی هست که پیکرشون برگشته. آقای جواد فروغی که با پرچم افتخار آفریدن، این ظرف پرچم رو باز کردن، بر پرچم کشور عزیزمون بوسه زدند و لحظه لحظه باشکوه و جذابی بود که حالا در کنار شهردار محترم تهران این پرچم افتخار رو تقدیم میکنیم به مادر عزیز. بر پرچم کشورمون بوسه زدن. پرچم جمهوری اسلامی با رنگ سبز خود نشاط و جوانی و ثبات رو، با رنگ سفید صلح و دوستی رو، و با رنگ قرمز اقتدار و ماندگاری رو به نمایش گذاشته. روز 12 فروردین سال 58 یوم الله نام گرفت. ایران اسلامی آماده است که با همه وجود در تعامل با سایر کشورها، کشورهایی که به مردم ما، به نظام و ایران عزیز ما احترام میگذارن، دست دوستی رو دراز بکنه و این پیوستگی تاریخی و تمدنی رو بتونه با سایر کشورها به اشتراک بگذاره. آیین اهتزاز پرچم ما برمیگردد به یکی از بلندترین برج پرچم‌های جهان. برج پرچمی که در منطقه فرهنگی و گردشگری عباس‌آباد وجود داره و مشرف است به مقبره شهدا از یک سو، و از یک سوی دیگر باغ موزه دفاع مقدس با ارتفاع بالغ بر 150 متر و مساحت پرچم 1000 متر مربع، یکی از پرچم‌های شاخص کشور هست، شاخص‌ترین پرچم کشور و یکی از 4 پرچم برتر جهان. Thank you.
شهر بارانی و من بی تو پریشان ماندم، در هوایت سالها محتاج باران ماندم. از همان دیدار ما در کوچه های خاطره، من اسیر خاک دامنگیر تهران ماندم. مانده بر پیران هر سنگ فرش کهنه ای، رد پایی که با هم هر قدم برداشتیم، هر زمان با یاد تو ها مینهم، هر جای شهر یادگار آرزوهاییست که ما هم داشتیم. با عاشقی زیبا سگر زیبا تهران، زیباییش بیداری شبها تهران، هر کوچه یک داستان عاشقان است، هر خانه اش آکنده از رویاست تهران.